من فقط و فقط با شروین ازدواج میکنم، نه کسی دیگه. شروین با دختری که دوست داشته ازدواج کرد. من به هیچ عنوان اون ازدواج رو قبول ندارم. قبول داشتن یا نداشتن تو اهمیتی نداره، حقیقت رو تغییر نمیده. من حقیقت رو تغییرش میدم. دوست داشتن عادت میاره، ولی عشق همش اجباره. منم عاشق آیسان شدم مامان. واقعا میخوای بگی آیسان رو بخشیدی؟ آره، از شروین طلاق بگیره باید برگرده تو این خونه، وگرنه यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है. چای. چی شده؟ بعد جوری رفتی تو فکر؟ فرح، رفتاری که آن روز نیلو با زن و شروین تو بیمارستان داشته منو خیلی توی فکر فرو برده. میترسم اگه زود به زندگیش سر و سامون ندیم خدایی نکرده یه بلایی سر خودش بیاره. چه بلایی؟ بالاخره ما الان این قضیه رو قبول کردیم که شروین با دختری که دوست داشته ازدواج کرده و به درد دختر ما نمیخوره. ولی نیلو هنوز اینو قبول نکرده. غم خیلی بزرگیه. تا بخواد قبول کنه چند وقت طول میکشه. حس میکنم اگه زودتر برای ازدواجش اقدام کنیم بتونه از این شرایط روحی بیرون بیاد. حرفت که خیلی درسته، ولی خواستگار خوب پیدا کردن خیلی سخته. خودت اینو خوب میدونی. رفته بودم کارت عروسی نیروانا رو به دوستم بدم. داشت گلگی میکرد که دختر تو به پسر من ندادی. خیلی ناراحت شد. وقتی داشتم برمیگشتم یه چیز دیگه هم گفت. حالا نیروانا هیچی، نیلو را بده به پسر من. حال نظر خودت چیه؟ حالا نیلو رو که میبینم میگم جواب مثبت بدم. تا چی میگی؟ به نظرم نیلو قبول نمیکنه. من باید راضیش کنم. من قبول نمی کنم. چرا؟ چرا قبول نمیکنی؟ من فقط و فقط با شروین ازدواج میکنم، نه کسی دیگه. این دیوونه ها حرف نزن. شروین با دختری که دوست داشته ازدواج کرده. من به هیچ عنوان اون ازدواج رو قبول ندارم. قبول داشتن یا نداشتن تو اهمیتی نداره، حقیقت رو تغییر نمیده. من حقیقت رو تغییرش میدم. چطوری تغییر میده؟ مثلا چی کار کنیم؟ شروین خیلی زود آیسان رو طلاق میده و با من ازدواج میکنه. دختری که حتی نباید بهش فکر کنی و براش رفتی و نقشه کشیدی. بعدم اصلا چرا اونو ول کنه و با تو ازدواج کنه؟ اون چاره ای دیگه ای نداره. تو از خون منی. هم خون من باید اونقدر غیرت داشته باشه که اگه کسی نخواستش دیگه حتی بهش نگاه هم نکنه. این از من بر نمیاد. من شروین رو میخوام. من نمیتونم قبول کنم با یکی دیگه ازدواج کنه. اون فقط باید با من ازدواج کنه. اگه شما دوتا هم بخواین به یکی دیگه بدینم من خودمو میکشم. تو با اون خواهرت یه عمر تو گوش دخترام خوندین. اینم نتیجهش. گفته بودم از بچه که انقدر براشون رویا بافی نکنین، ولی نخیر، زن پسرای خواهرم میشن. بهت بگم اگه اتفاقی بیفته همش تقصیر تو و خواهرت میشه. باشه بابا، حالا اینقدر حرص نخور. ای خدا.
اصلا بگو ببینم چطوری کنار من خوشحال میشی. حاضرم هر کاری بخوای انجام بدم. من آزاد کن. برای اینکه تو فقط اشک و گریه نصیب من کردی. بخشیدمش، بیا پیش من. ولی طلاقش بده، همین الان این کارو بکن. इश्क बस इश्क है कोई भी नहीं शर्त वफा इश्क बस इश्क है कोई भी नहीं शर्त वफा एक दीवानगी रग रग में जुनूं जलता हुआ दिल बुझे या के जले कोई मिले या ना मिले फैसला आप ही करता है कि है इश्क खुदा समझो नहीं के अफसाना इश्क है जान को यही तो नजराना इश्क है यार की गली में मर जाना इश्क है पल में बना दे जो दीवाना इश्क है यार की गली में मर जाना इश्क है पल में बना दे जो दीवाना इश्क है الانم مثل یه زندونی تو خونه منه. واسه همینم تصمیم گرفتم که آزادش کنم. اون برمیگرده پیش عزیزانشو، منم اینجا به یادش میگذرونم. چرا عاشق میشی مامان؟ کاش هیچ کس اینطوری عاشق نشه. वगरने में से शेरविनेत नाबूद मिशे। जिंदगी क्या थी कि जीने की तरह जी न सके जिंदगी क्या थी कि जीने की तरह जी न सके गम के झोंके थे जो सांसों की जगह चलते रहे साथ रह के भी जलाती है जुदाई ऐसे जैसे दीवाना कोई इश्क की आतिश में जले जिंदगी क्या थी कि जीने की तरह जी न सके जिंदगी क्या थी कि जीने की तरह जी न सके गम के झोंके थे जो सांसों की जगह चलते रहे साथ रह के भी जलाती है जुदाई ऐसे जैसे दीवाना कोई इश्क की आतिश में जले बस में ना हो जो कर जाना इश्क है बस में ना हो जो कर जाना इश्क है जाके उधर से लौट आना इश्क है यार की गली में मर जाना इश्क है पल में बना दे जो दीवाना इश्क है यार की गली में मर जाना इश्क है पल में बना दे जो दीवाना इश्क है यार की गली
इश्क है पल में बना दे जो दीवाना इश्क है यार की गली में मर जाना इश्क है पल में बना दे जो दीवाना इश्क है واقعا میخوای بگی آیسانو بخشیدی؟ آره. من که باورم نمیشه اصلا. چرا نباید باورت بشه؟ از شروین طلاق بگیره باید برگرده تو این خونه، وگرنه اگه طلاق بگیره و برگرده خونه مگه چیزی از بی‌آبرویی ما کم میشه یا فراموش میشه؟ کم نمیشه، ولی غیرتمو به هم برمیگردونه. حالا تو هم نمیخواد خیلی فکر کنی. اجازه بده، من کارمو بلدم. شروین با ازدواجش با آیسان خیلی اذیتم کرده، ولی وقتی تقاص اذیتاشو پس میده که خودش با دست خودش آیسانو برداره بیاره اینجا. آیسانم به جای خواب و خیالای زندگی با اون میاد توی این خونه با عینه زندانی روزشو شب میکنه. انگار بیشتر به فکر خودتی. هر طور میخوای فکر کن. نمیدونم چرا وقتی کنار هم میبینمشون یاده بی‌آبرو شدنم میافتم. ول کن، برو پیش مامان، بهش بگو غذا بخوره. من یکم کار دارم، زود میام. بفرما مامان. اومدم یه سر بزنم بهت. همش نگرانت بودم. باید میرفتی پیش دکتر، امروز نوبتت بوده. چکاب رفتی؟ بله رفتم. خب دکتر چی گفت؟ همه چی خوبه پسرم؟ بگو ببینم تو حالت خوبه؟ دلم خیلی شور میزنه. حالت خوبه؟ بله همه چی خوبه. نه من مادرتم. دارم میبینم که هیچی خوب نیست. انگار خیلی ضعیف شدی. خیلی ناراحتی. نکنه آیسان ولت کرده و رفته؟ از دستت ناراحته؟ از همون روزی ناراحته که به زور برش داشتم آوردمش اینجا. نمیخواست جلوی خانواده و
برادرش کوچیک بشه و با هم ازدواج بکنه. اون خیلی دوستم داشت. میگه همون روزی که باباش بهش شک کرد عشقش به منم از بین رفت. خیلی عجیبه. بیشتر از عشقش با آبروش اهمیت میده. اینجا همش داره گریه میکنه. از عزیزانش دور شد و اینجا خیلی داره اذیت میشه. اصلا نمیتونه صمیمی باشه. خیلی خیلی دلمو میشکنه. واسه همینم تصمیممو گرفتم که وقتی خانوادش حاضرشن قبول کنن منم آزادش کنم. الانم اون روز رسیده. برادرش شرط گذاشته که اگه طلاقش بدم اونا آیسانو قبول میکنن. خب الان چه تصمیمی گرفتی؟ یعنی تصمیممو گرفته بودم، فقط امضا کردنش مونده. ولی آیسان که خیلی دوستت داشت بعد این همه ماجرا. الان چی میشه؟ چطور جدا میشین؟ واسه اینکه دوستم داشت الان دیگه نداره. حس میکنه من خیلی ظالمم که اونطوری از خانوادش جداش کردم و به زور آوردمش اینجا. اینجا با من خوشحال نیست. من نمیخواستم آزادش کنم ولی حس میکنم تو دستای من نفسش بند میاد و بعد میمیره. مامان واسه همینم میخوام آزادش کنم که بره. تو اگه بخوای من باهاش حرف میزنم. نه مامان، بهش قول دادم. امروز باید آزادش کنم. چطوری پسرم؟ تو که خیلی دوستش داشتی. اون عشق توه. من باهاش حرف میزنم، خودم توضیح میدم براش، خودم ازش عذرخواهی میکنم، جلوشو میگیرم. قبول نمیکنه. آیسان قبول نمیکنه. دوست داشتن عادت میاره ولی عشق همش اجباره. منم عاشق آیسان شدم مامان.
هیچ وقت نمیخواستم زخمیش کنم، چون اون زخمی میشه ولی من درد میکشم. شبا که اون بیدار میمونه چشمای من قرمز میشن. قبول دارم، من قبول دارم از راه اشتباهی به دستش آوردم، ولی مامان مجبور بودم. میترسیدم از دستش بدم، ولی اینو درک نمیکنه. قبول دارم که خیلی بیقراره، ولی منم آروم نیستم. اون عشق منو باور نمیکنه. راحتی من، آرامش من تو خوشحالی اونه. فکر میکردم عشقم، جنونم اونو برش میگردونه، ولی اشتباه میکردم. نفرتش عشق منو به چالش کشیده الان مامان. اون خیلی با قبل فرق کرد. الانم مثل یه زندونی تو خونه منه. واسه همینم تصمیم گرفتم که آزادش کنم. اون برمیگرده پیش عزیزانشو، منم اینجا به یادش میگذرونم. چرا عاشق میشی مامان؟ کاش هیچ کس اینطوری عاشق نشه. वगरने में से शेरविनियत नाबूद मिशे। जिंदगी क्या थी कि जीने की तरह जी न सके, जिंदगी क्या थी कि जीने की तरह जी न सके। गम के झोंके थे जो सांसों की जगह चलते रहे, साथ रह के भी जलाती है जुदाई ऐसे, जैसे दीवाना कोई इश्क की आतिश में जले। बस में ना हो जो कर जाना इश्क है, बस में ना हो जो कर जाना इश्क है। जाके उधर से लौट आना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है। पल में बना दे जो दीवाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है। पल में बना दे जो दीवाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है। पल में बना दे जो दीवाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है। بله خاله. خواستگار نیروانا بودن ولی الان از من خواستگاری کردن. خواستگار رو ولش کن. چیزی که میخوام بهت بگم و اگه بشنوی میخوای بال در بیاری. شروین داره آیستان رو طلاق میده. واقعا؟ آره، الان دارم از خونش برمیگردم. شروین خودش اینو بهم گفت. خاله خیلی خوشحالم کردی. بایدم باشی. الانم دیگه کاراتو بکن تا بشی عروس خود من. شروین قبول میکنه که با من ازدواج کنه؟ عزیزم وقتی آیسان دلشو بشکنه و بره، عشق همدردی که تو انجام میدی باعث میشه بیاد سمت تو و شروین مجبور میشه فقط تو رو دوست داشته باشه.
الو؟ فکرشم نمی کردم مجبور بشم بهت زنگ بزنم یا بخوام شمارت رو داشته باشم. دیگه لازم شد و شمارت رو از عارف گرفتم. به خدا میگفتی شمارمو میدادم. وقت حرفای بی خدا ندارم. فقط خواستم یادآوری کنم که صبح شده غروب و غروبم داره شب میشه. سفر عجولانت هنوز شروع نشده؟ خودت گفتی در خونم رو برای آیسان باز بذارم. منم در رو باز گذاشتم. شروین یادت باشه این در فقط تا آخر امشب باز میمونه. اگه فردا کارو تموم کنی این در دوباره برای آیسان باز نمیشه. اینطوری نگو لطفا. اون بدون شماها میمیره. تصور با تو بودنشم داره ما رو میکشه. یادت باشه تا امشب. الو آیسان، این کارو چیه میکنی؟ مگه من چی کار کردم؟ من هیچ تقصیری ندارم. نمیدونم قبلا تقصیری داشتی یا نداشتی، ولی تو این کاری که الان داری میکنی کاملا مقصری. من؟ قبلا باید به این چیزا فکر میکردی. اون پسره رو ورداشتی آوردی جلوی چشم ما. بعد الان میخوای ولش کنی یا برگردی پیشمون که چی کار کنی؟ چطور میتونم بدون شماها زنده باشم مامان؟ ببین، تو بیشتر از مامان بابات، برادرت، بیشتر از همه ما عشق تو ترجیح دادی. هر کاری خواستی کردی، ولی چرا میخوای دوباره طلاق بگیری یا آبروی خودتو ببری دختر جون؟ تو چی فکر کردی؟ که الان برای ما پاک و معصوم میشی؟ اصلا اینطوری نیست آیسان. ما دیگه دلمون صاف نمیشه. الان دیگه برای ما اصلا قابل اعتماد نیستی. یه چیز دیگه، حامد برادر توه. به جز اون یه مرده. اگه برگردی حتی نمیذاره تو نفس بکشی. برای همین بهتره که اونی که عاشقش شدی و باهاش رفتی کنار همون زندگی تو بگذرونی. بله، اینجا دخترها از خونه بابا میرن، نه شهرهای دیگه، حتی کشورهای دیگه. اون دخترها سال به سال مادر پدرشون رو نمیبینن، قیافه خانواده‌شون رو نمیبینن. تو هم همینطوری کنار اون پسر زندگی تو بکن. ولی این که طلاق بگیری یا آبروی خودتو ببری، این راهش نیست. اگه فرار نکردی که من میدونم
من مطمئنم دخترم نمیتونه همچین کاری بکنه. پس دیگه خودتو ببخش. اونی رو هم ببخش که برای خوشبختی خودت میخواد آزادت کنه. اگه از این قسمت خوشتون اومد برای دوستاتون هم بفرستید. में बना दे जो दीवाना इश्क है